خدای به حق صاحب زمان الزمان ما که نفهمیدیم چی شد. خیلی از عمرمون گذشته و غفلت از یاد داشت. امروز نامه ها رو میخوندم، نامه هایی که اصحاب نوشتن برای امام حسین از کوفه، میگفتن العجل العجل العجل، آقا سریع بیا سریع بیا سریع بیا. از سریع اومد همه تنهاش گذاشته، همونی که گفتن العجل. به خودم گفتم چقدر ما گفتیم بهش العجل. حضرت اگر روی حرف العجل ما حساب باز کنه تنها میمونه رو با. ما هم میگیم العجل یا ابن الحسن العجل. بعد اگر میدون خالی کنیم خیلی نامردیه. با عزیز زهرا رو کشیدن تو گودال قتلگاه تنهاش گذاشتن. نکنه از این العجلای خلاصه زبونی ها که یاد گرفتیم و لقلقه زمانمون شده بگیم این العجله باید تو زندگی